تشخیص نوع پوستت که ببینیم چربه، خشکه یا معمولیه. یکی از آرزوهای پوستی میتونه برای این باشه که دارید از محصولاتی استفاده میکنید که اصلا مناسب پوستتون نیست. اول باید نوع پوستتو بشناسی، بعد محصول پوستی بخری. اول از همه باید برید حمام و تا 2 ساعت هیچی به پوستتون نزنید. مثل پوست من حتی آبرستان هم نزنید. یه دستمال کاغذی بیارید و از وسط بازش کنید. بذارید روی پوست تمیزتون رو با دستتون فشار بدید. اگه دستمال چرب شد پوستتون چربه. اما اگر حس کشیدگی دارید، انگار پوستتون داره کش میاد، شما پوست به شدت دهیدراته و خشکی دارید. اما اگر مثل من نه پوستتون چرب شد نه حس کشش دارید، پوست شما معمولیه. دستمال رو بذارید روی پیشونیتون. اگر چرب شد و این نواحی حس کشش داشتید، پوست شما مختلطه، یعنی یه جاهایی چربه و یه جاهایش خشکه. الان دیگه میتونی محصولات مناسب پوست خودتو بگیری. راستی تو پیجم کلی ماسکای خونگی برای پوستای مختلف دارم.